سلام بچه ها، وقتتون بخیر باشه. اومدیم با یک فال ویژه ببینیم آیا نیتت اگر بچه دار شدن میشه، اگر خرید خونه است، اگر پیام عاشقانه است یا هر آنچه که نیت کردی. با فال ورقم که خیلی قدیمی و همه خیلی قبولش دارن میخوایم بگیریم. برای فال شخصی 0930 211 6245 میتونید در ارتباط باشید. بسم الله الرحمن الرحیم. نیت کن، لایک بزن و با من همسو باش. اولی کار افتاد، اگر منتظر شخصی هستی، بله این شخص 100% بهت برمیگرده. خیلی مغروره ها، متولد عنصر آبم هست ولی برمیگرده. این شخص شما رو خیلی دوست داره. اگر آقای، این خانم شما رو خیلی دوست داره. ملکه قلبشی، دیگه از این واضح تر نیست. حسش مخواستی بدونی ملکه قلبش هستی. به زودی خوشحالی از سمت احساس برات افتاده. اصلا نگران نباش. اگر منتظر کاری هستی که برات بشه، 100% رو 6 وعده دیگه من خوشحالی میبینم. برگشت عشق، خوشحالی، امضای سند برات افتاده. اگر رو کسی کراش هستی که موهای بور، قد بلند، حالا یا چش رنگی یا اصلا کلا کراشه، 100% به پیشنهاد دادن رو داره. کسی مثل پدر میخواد حمایتت کنه. اگر تو کار قانونی گیر کردی، من خوشحالی میبینم. یک سری گره ها برات اینجا افتاده. دعایی گرفتم برات که باعث جنگ و دعوا و ناراحتی شما شده. اگر میخوای دلیلش رو بدونی، اینجا برات دارم میگم باعث جنگ و دعوای شما شده و یک قول، یک وعده، یک امضا برات انجام میشه و شما خیلی خوشحال میشی بابت این کار. و من اینجا دارم میبینم 10 وعده دیگه شما یک سری اتفاقات مثبت، یعنی ببین مثلا من حالا اومدم به تو گفتم دیگه این کار نمیشه، 10 وعده دیگه این اتفاق برای شما انجام میشه و من برای شما دارم خوشحالی میبینم که برات اتفاق بیفته. ببینید یک پولی که خیلی وقت منتظرش، مثل وام، قرعه کشی، هرچی از 10 وعده دیگه به دستت خواهد رسید. گراهات باز خواهد شد. قول و وعده هایی بهت داده شده که انجام میشه، اما باید خیلی صبر کنی در موردشون و از نظر احساسی اوکی میشی، از این بلا تکلیفی بیرون میای. اما بحث خیلی تو رابطت زیاد هستش، دعوا زیاد هستش. دلیلش هم طلسم و بستگی داری. اگر عشقت رفته، یک رفیق ناباب هم دور و برش دارم میبینم، ولی 100% رو 3 وعده دیگه خودش با پشیمانی و دلتنگی به سمتت خواهد آمد. خوشحالی داری. به اون قوله هایی که بهت داده عمل خواهد شد بالاخره. ارتقاء کاری برات دارم میبینم من. دعایی اگه گرفتی نتیجهش برات عالی افتاده. به مهمانی و جشن و شادی رفتن هست، میری، بهت خوش میگذره. مشکلاتت یکم زیاد شده و خستت کرده و یک آقا تو زندگی دخالت میکنه و شما خیلی بابت این موضوع نگران هستین. پولی زری به هفتم به دستتون میرسه و یکم بحث و دعوا دارین، اما من تو زود گذر میبینم. خوشحالی، جشن، شادی، حتی با عشق رسیدن براتون افتاده. اگر نیت بار دارید 100% این اتفاق براتون میفته. فقط سنگینی و طلسم براتون دارم میبینم. با آرزوی بزرگتون تو زندگیتون 9 وعده دیگه قول میدم که میرسید. اگه خدا بخواد 5 عدد پول به دستتون میرسه. حالا آرزوتون میتونه مالی باشه، پولی باشه، کاری باشه، دادگاهی باشه، عشق باشه، ازدواج باشه، هر چیز باشه شما میرسید. 6 عدد پول به دستتون خواهد رسید. عشق دوستت داره، به زودی بهت پیشنهاد حالا دیدار میده، قولهایی بهت میده. اثر عشق، جا به جای منزل برای خیلی ها افتاده. به اون آرزوی بزرگت میرسی. یک همبستری زن شویی هم حتی برای شما، حتی دوست دختر دوست پسر میبینم
و خبر ازدواج یک نفر شما رو شاد میکنه و 7 وعده دیگه من دارم میبینم یک قولی که بهتون داده شده انجام خواهد شد و شما بابت این خیلی خیلی خوشحالی داری. خانم بیبه مطلقه تو زندگیتون دخالت میکنه. اگر خودت بیبه مطلقی حواست باشه برات دعا زیاد میزنن. یک سفر با عشقم حتی براتون اینجا افتاده، یکم گریه کردن ناراحتی براتون هستش، طلسمی براتون گرفتن که گره انداخته تو کارهاتون و حتی پولی هم بابت این طلسم خرج شده، ناراحتی برات افتاده. 4 وعده دیگه به اون چیزی که میخوای برسی، پولای خیلی خوبی هم وارد حسابت میشه. ممنون میشم که حمایت میکنی.